سلام علیکم. بفرما بزرگوار. سلام علیکم و رحمت الله. حضرت آقای الله یاری. یا الله. حالتون چطوره؟ سید خدمت شما عرض کنم روحانی بزرگوار جماعت مخالف. حال شریف خوبه انشالله؟ شما برم سلامت باشید عزیزم. امروز شما تاریخ خلفی دوم را می‌فرمودین. باید از زمان طفولیت و قبل از طفولیت زاد و ولد ایشان بعد ایام کودکی و نوجوانی اختیار با شما از فصل عزا هست. من اجازه دارم چقدر آیا میتوانم از زمان طفولیتشان را بگویم؟ بفرمایید. تمنن فرمایشات حضرت علی. ما موستای بزرگوار مولوی بزرگوار شما بفرمایید ما استفاده کنیم که بله جماعت عمریه از ما گلایه نکنن که ما با علمای اونها وقت نمیدیم. ما کاملا در خدمت هستیم. شما گول ما هستی. ما هر وقت تماس با شما گرفتیم اهل جماعت خوشحال شدن. میدانن چون ما شناخته شده ایم. من یک گله‌ای هم از این شبکاتی داشتم. چندی پیش من زنگ زدن راجع به حدیث قرطاس. مجری اون شبکه و کارشناس را قسم دادم آیا این گفته از مولای ما خالفی رسول الله دمر است که لقب هزیان دادن؟ ما را قطع کردن. ایشان به یکی 22 دقیقه وقت میدهن اراجیف ببافد، ولی یک ناجیه ای که حرف میزند 2 دقیقه 1 دقیقه قطع میکند. بعدم میفرمایم قضاوت با مردم. عزیز من، این همه سواد و مطالعات حضرت علی شما را فریب ندهد. داریم که ان المخلصین فی خطر عظیم. اون که قضاوت می کند اگر اکثریت است که اکثریت ولا یعلمون و ولا یفقهون، اقلیتی هستند که کسی که در شأن او لا یقاس بنا احد است، چرا او قضاوت نکند؟ آیا در رجوع در انا للهی کاری نکنیم که شرمنده باشیم؟ عذر میخواهم. ولی راجع به مولای ما خالفی دوم از راهی که به دنیا آمدن خوب زمان اسلام نامشروع است. در اون وقت افتخاری بود. 10 نفر یک زن را می آوردن و هرچه می خواستن با او انجام می دادن. عاقبت اون زن بیچاره را رها می کردن. اون زن از راه خودفروشی امرار معاش می کرد. ما در این بزرگوار پرچمی بر بالای بام زده بود. در اون ایام قاعدگی هم مشتری می کردیم. لذا 2 صف مشتری می آمدن. یک روز در اثنایی که مشتری ها زیاد بودن این بچه گریه کرد. دیدن حبات ایش شخصی را که مشغول محافظه هست به هم می خورد. این شخصی از روی خیرخواهی آلتش را به دهان ایشان نزدیک کرد. آنطور سنن شروع به مکیدن کرد که اولمد همانجا کارش تموم شد. از همان روزان طفولیت دوران طفولیت همکار مادرش شد و بعضی از مشتری ها را راه می انداخت. به سن 2 سالگی که رسید گفتن باید کار دیگر هم با او بکنن و پولی به مادر می دادن. تا زمان 8-9 سالگی برای مادر کار می کرد. از راه مهنت و دهانی ها در زمان اسلام نبود از حضرت آقا و چه کند محتاج شده بود. کاش رسول خدا هم او را تایید می کرد که با برنامه‌های رسول الله مخالفت نمی کرد. خلاصه در سن 8-9 سالگی پدرش او متوسل شد. او را گمان در خانه رؤسای قبایل مشغول به مجسرانی شد. آن وقتی دخترش نبود گوسفندی می‌خوردن و می‌خوابیدن و مجلس رو پشیر می‌آمد. وقتی که از خواب بلند می‌شدن حوثی می‌کردن و مجتمع هم که ایشان می‌داد بزرگین قبایل را به حالت عادت کرده بود. مجبور بود که او هم گوشی از او بگیرد. که
سر علی قفا هم در خانه های دیگر در زیر مردان عرب این دو با هم آشنا شدن، لذا اون عدد خاص اسلامی در اونها نبود که در مقابل رسول الله به هم می‌پریدن. بعدن که دیگر از کار افتادن، قریش هم دیگر این اعمال را نمی‌کردن، نرسلی بزرگ بودن و اینها مجبور بودن از حیوانات استفاده کنند. لذا به این دلیل دلالی اولاغ و اسب رو آوردن که شاید از جریان آلتهایشان بتوانند کارشون را بیفتد. مریض بودن، اون وقتم که دو طب ما پیشرفتی نداشت مجبور بودن. این که فرمودی در نماز قشعرا میکش، خب عزیزم خوراکش که مارمولک های چاق و درشتی بوده، اونقدرم در میانش خوب میریختن ما اون رجال که چربی به وجود می آورد و در بدن این بزرگوار شپش و ساس می گذاشت. قدر 2 متر و نیم و سر تاس روی کبود سیاه کنایتی از سر پروردگار است. خدا آدمیان را بر خلفایش خلق کرد به صورت خلفا. از بالا از 4م شروع می شود، از کف پایین از خالقی اول شروع می شود، از میان پا اسم اولین خلیفه رسول الله چند انگوش زیر ناف، هم اول هم دوم و هم سوم هم شکلشان اونجوری است مثل شکل مولای ما که شما قشنگ دقت کنی سر تاسو روی برافروخته بود، سری کچل به چه میماند از اعضای انسان. به خلیفه 4م که میرسیم صورت 2 نام از خلیفه بزرگوار در صورت انسان است، ولی امشب روز قتل آن بزرگوار است. حضرت آجابا کسی که عادت کرده است به آلت موری، کسی که مریض است باید 2 نفر این کار را انجام بده. از حمله ای که به ایران کردن این جناب فیروز آخ که ما چقدر کبابیم از دست این جناب فیروز چه کردن. مولای ما به ایشان اطمینان کردن، روز اول گفتن بیا با من این کار را بکن از بیت المال، همانقدر که برای ام المؤمنین عایشه میدهم به تو هم میدهم. خب جناب فیروز چون نمی کردن، نمی دانستن خلیفه اسلام است، احترامش واجب است. اگر بگوید بمیرید بمیرید، اگر بگوید تمام آلتها را ببرید بیارید باید بکنن انجام بدهن. این خوب کفر ورزید، داد به دست غلامش گفت روزی 100 ضرب شلاق بر او بزن تا او خلاصه به تنگ آمد و آمد آسیابی برای مولای ما درست کرد که نان گندم بخورد و ایشان گفت خم شوید. مولای ما با خوشحالی خم شدن، گویا دیدن ایشون دیگر تسلیم اوامر ایشان شدن. خیلی نکرد جناب فیروزی، یک دست اون کاری که مولای ما دوست داشت با او انجام داد و مولای ما باور کنید چنین حالی نکرده بود که همه اون چنین چیزی ندیده بود. از این باب میگوییم بارک الله یا ابو لولو آشد یدک دست درد نکند. حال خوبی به مولای ما دادی ولی مولای ما را خم کرد، او منتظر بود اون کار را انجام دهد، ولیکن خنجر از غلاف کشید همون جایی که خدماتی به اسلام کرده بود. حالا چرا نگرون او با دستش مرون از در مدد مولای ما. در این شام غریبان چه بگویم، نمیتوانم بگویم که مولای ما ناز چون شهید کرده. حضرت آجابا یک کار دیگه هم کرد، رویم نمیشه من بگویم، روز مصیبت اوست باید بگویم، روز اندوه برخویان است. فتلک بیوتهم
قاضیه به ما ظلمون. اجازه بدهید مقصد را دمادر بگویم، اجازه دارم. اللهم چی بگوییم دل ما را خون کرد، تمام ما اهل جماعت را شرمنده کرد، کارش را که کردی، ضربهش را هم که 13 ضربه زدی، آلتش را به صورت استمرار در آبانی کار دیگر هم به صورت مولای من کرد. دمی او را به خانه آورده، همه بگردن در چاه دستوری آی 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 کونه عمر باری شدی آهوا بگیلم آهوا بگیلم اهل سنت همی شرمنده شده آهوا بگیلم آهوا بگیلم. از این فیروز من یک سال میگولم ای من تو میخواستی رودهای مولای ما را ازم بپاشی یا میخواستی چنگی رو رو شروع بشاشی من بکنم بودی من گریه کنم. اللهم لعنت الله علی القوم الظالمین. حضرت عجبا 40 شب ما عزای این مرد مظلوم را میدیدیم در زیر آسیا خورا گشته 3 روز زنده بودی گو وای وای الله الله در این 3 روز نمیتوانستن کاری که میخواست ما رو انجام دهن. معتاد بود مولای ما در این 3 روز همه از دهان با چنین کرد. اگر بزرگواری کنید اجازه دهید از قلب وسیعتان کسی از مولای ما اهل جماعت بیشتر چون میترسن فکر میکنن که شرمندگی نیست. خب چنین مولای ما را کردن دیگه، خب حالا که او را کردن این چنین ما باید بگوییم و بنالیم و تا ببینیم چه میشود. اجازه است من در شبهای آینده مزاحم شما بشوم. خواهش میکنم، شما صاحب اختیار این، ما خدمت شما هستیم استفاده میکنیم. خدا قربان تو برم جوان الهی که خیر از جوانیت ببینی و به آرزوی تامه و کاملت برسی. سلامت باشی. هر که ما در فقدان دولار خودیم چنین گریه میکنیم و به ما راه میدهید، امیدوارم شما به وصل مولایتان برسید. ممنون شما هستم. خدا نگهدار. خیلی متشکر، خیلی ممنون. عالم بزرگوار مستام مولوی عزیز با این مطالبی که بیان فرمودید ما با ایشون وقت کامل دادیم که صحبت بکنن تا بله علمای مخالف از ما گلایه نکنن که ما کلام اونا را قطع میکنیم، سخنان اونا را قطع میکنیم. و ایشان روضه جناب عمر را خواندن و مردم عالم هم شنیدن و بله خیلی متشکر و خیلی باحال. خداوند متعال انشاءالله شما را با مولایتان به حق بله قرآن پاک محشور بفرماید. عالم بزرگوار مولوی بزرگوار خیلی استفاده بردیم. خدا اجر بده.